سلام، خبرهای رادیوی آزادی را از روز سه‌شنبه 17 فوریه من خیرامون بقازاده تقدیم میکنم. امروز در جلسه شورای امنیت زیر رهبری پرزیدنت امامعلی رحمان از خطر افزاینده کورپسیا در ساختارهای قدرتی تاجیکستان شدیداً انتقاد شد. پرزیدنت از جمله از فعالیت آژانسی ضد فساد اظهار نارضایت کرده گفته است که در صورت عدم اصلاح وضع این ساختار برهم داده می شود. امامعلی رحمان خطاب به رئیس آژانسی ضد کورپسیا عبدالفتاح غایب گفته است وقتی کارمندان خود این ساختار دست به رشوه میزنند رسالت این نهاد زیر سوال برده می شود. طبق سپارش پرزیدنت که در همین جلسه صدا داد، دادستانی کل تاجیکستان باید تمام معاونان دادستانی کل و هم دادستان‌های ولایت ها را نو کند. دادگاه ناحیه سینا اخیراً قرار حبس پیشکی سعید مهدی خان ستارов معروف به شیخ تیمور را صادر کرد. مقامات میگویند شخصی که خود را پیغمبر آخرالزمان معرفی کرده است 2 ماه آینده در یک بازداشتگاه شهری دوشنبه نگهداری می شود. در نسبت سعید مهدی خان ستارov 65 ساله ساکن شهر ترسونزاده برای نقض 3 ماده کودکس جنایی عیب اعلان شده است. ستارov سعید مهدی خان با گمان در صادر نمودن جنایاتی در مورد 164 مانع شدن برای گرفتن تعلیمات عمومی اساسی حتمی و با ماده 172 زانگی یا 3 زانگی و ماده 250 قسم 4 تماجی با مقدار مخصوص کلان گمانبر شده. خود گمانبر اتهامات مربوط به مانع شدن به تحصیل فرزندان و بسیارزنی را اعتراف کرده است. از روی این همه اتهامات او میتواند به مهلت تا 20 سال از آزادی محروم شود. در دوشنبه راههای جلب توجه سرمایه‌گذاران و صاحبکاران کویتی به تجارت در تاجیکستان بررسی شد. همایش ویژه‌ای که با شرکت صاحبکاران کویتی و مقامات تاجیکستان برپا شد بیشتر سر مسئله جهانگردی و توریسم تمرکز کرد. در این نشست توانایی‌های توریستی تاجیکستان و شرایط کار و سرمایه‌گذاری به این ساحه از جانب این دولت عربی و هم دیگر کشورهای خلیج فارس بررسی شد. ضمناً تاجیکستان و کویت فعلا در چهارچوب چندین طرح اینفراستراکتوری مشترک همکاری میکنند، ولی با گفته سفیر تاجیکستان دایره این همکاری ها باید باز هم توسعه یابد. دادگاه شهر خوجند اخیراً 13 ساکن 26 تا 49 ساله را با اتهام تأسیس گروهی منسوب به جماعت انصارالله و جلب جوانان تاجیک به جنگ سوریه به حبس محکوم کرد. 2 رهبر این گروه به 12 و باقی نفران به 9 سالی محکوم شدند. محکوم شدگان همه ساکنان کانیبادام، تنها 1 نفر آنها از استرفشن می باشند. در یک صحبت با آزادی پدر ناظم نعمتوفی 38 ساله محکوم شده به 12 سال زندان برای جلب جوانها به جنگ سوریه این اتهامات را رد کرد. و سوم پسرم قرغیزستاننده زندگی همونجا خانه دردار گراجان قرغیزستان گرفته همونجا کار میکنه 2 فرزنددار. این سومش 4 ماه خرده آورده اینجا فروخته زیست زندگیشه بهتر کرد. همونجا نیورم میدونستی وشنده میخوند و هم تقاب دیدم به رفتگی باید حد دوشه قیاس کنونده گرانمدگی. 13 محکوم شده در یک عملیات پلیسی سوخت ماه نوامبر پارسال بعد بازگشتشان از مهاجرت بازداشت شدند. تاجیکستان و روسیه در بحث چندین ساله مربوط به شرکت‌های آلومینی نقطه گذاشتند. با قرار حکومت تاجیکستان که هنوز 27 ژانویه امسال صادر شده، متنش امروز در سامانه بنگاه قانونیت مربوط به وزارت عدلیه تاجیکستان نشر شد. دوشنبه معامله کارخانه آلومینی تاجیکستان با شرکت روسال را پذیرفته تالکو را به پرداخت قرض‌های شرکت سزیدانی موظف کرد. این شرکت روسی مالی میلیاردر روس الک دیریپاسکا است که رهبری شرکت روسال را به عهده دارد. طبق این فرمان که از جانب پرزیدنت امامعلی رحمان امضا شده است، تالکو بیش از 322 میلیون سامانی یا نزدیک 60 میلیون دلار قرض اندازی سزیدانی را خود پرداخت میکند. روز پیش از این شرکت تالکو به آزادی خبر داد که بحث‌های دادگاهی روسال و تالکو در دادگاه شویساریا هم انجام شده. شرکت روسی از دعوایش ضد همکاری تاجیکستانیش با قیمت 274 میلیون دلار میگذرد. و برای دریافت اخبار و ویدیوی بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم ضمیمه رادیوی آزادی برای تلفنی همراه مراجعه کنید.